به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از کانال سمارت پلاس خوش آمده. تقاضا میکنیم تا پایان ویدیو با ما همراه بوده و این کانال را نیز سابسکرایب کنید. امرالله صالح روی صفحه فیسبوکش می نگارد. تصمیم 36 جلسه 6:30 صبح پنج شنبه 6/13/1399 مطابق به 26 نوامبر 2020. اول، پلیس شجاع و با افتخار کابل در طی 24 ساعت گذشته دستاوردهای چشمگیر داشتند. آنها یک باند اختطافگر، چندین نفر چپاولگر و دزد موتر را بلفیل دستگیر کردند. یکی از دزدان موتر هنگامی که میخواست مانند همیشه موتر را در موترفروشی های اطراف کابل انتقال بدهد، گرفتار شد. همچنان اختطافگران در اثر هماهنگی آنی دستگیر شدند. قرار شد که روز شنبه صبح ما، یعنی اولین فعالیت پس از نماز را، با تقدیر و ستایش از عملکرد منصوبین گمنام پلیس آغاز نماییم. آنها به جلسه 6:30 تشریف خواهند آورد و ما برایشان کف خواهیم زد و برایشان مکافات مادی و معنوی ارائه خواهیم نمود. از تمام حوزه های پلیس که با ایجاد تحرک پر از انگیزه، پر از عشق و پر از شور به خدمت توانستند سطح جان را بسیار پایان بیاورند، سپاس می نمایم. دوم، من امروز افتخار این را داشتم که افسران ترافیک کابل هر یک احمدزاده و همت را به جلسه 6:30 دعوت کنم و قصه ایشان را بشنوم. آنها دیروز یک آدم درندخوی به نام متین را دستگیر کردند. متین با سلاح دست داشته تلاش داشت فرار کند و این دو افسر شجاع از مرگ هیچ فاصله نداشتند. اگر این جریان در کشور دیگر رخ می داد، پلیس چند مرمی بر فرقش شلیک می کرد. من وقتی با این دو افسر شجاع دیدار کردم و حرفایشان را شنیدم، چشمان پر از اشک بی‌تعریف بود. بی‌تعریف به این خاطر که دیدم چگونه انگیزه و عشق خدمت رسانی در وجود این دو موج می زند و گاهی چقدر در سطح بالا از دید احساس و عاطفه با اینها فاصله وجود دارد. من بعد دستان خود برایشان سپاسنامه و مکافات نقدی را تسلیم کردم. روز شنبه افتخار دیدار مشابه با دیگر قهرمان های گمنام را خواهیم داشت. سوم، از اقدام بسیار شجاعانه شهروالی کابل که دیگر مواد ساختمانی اضافه را در سرک به دیده آشغال قابل انتقال نه بلکه جرم از جانب صاحب خانه تلقی می کند، حمایت می کنم. قرار به این است که از این به بعد هر مالک منزل که مواد ساختمانی اضافه و تخریبی را در سرک اندازد و توقع داشته باشد شهروالی انتقال دهد، اشتباه کرده است. مالک منزل وادار خواهد شد که آن را انتقال دهد و اگر سرپیچی کرد، شهروالی آن را انتقال و پولش را از مالک خانه وصول خواهد کرد. نمونه های این کار شجاعانه در روزهای اخیر باعث بلند رفتن اخلاق شهری و تحکیم اس مسئولیت در بین بلند منزلدارها شده است. چهارم، آزادسازی ساحه لیسه مریم در اعلامیه روز شنبه گنجانیده خواهد شد. مهلت به پایان رسیده و بر طبق مذاکرات انجام شده باید نصف سرک را دستفروشان رها کنند و با ایجاد نظم در دستفروشی هم وقار خود و هم وقار شهروالی را تحکیم بخشند. پنجم، انضباط‌های شهری و گزمه‌های مشترک پلیس و امنیت ملی با استفاده از موترهای مصادره شده و نمبر پلیت‌های خاص کار خود را آغاز کردند. این ابتکار به خاطر حمایت از پوسته های ثابت صورت می گیرد. تا اکنون صدها موتر بی اسناد چنانچه وعده کرده بودیم از نزد قانون شکنها گرفتار و در اختیار پلیس و امنیت ملی قرار داده شده است. اگر می خواهید که موترتان مصادره نشود، با موتر بی پلیت بیرون نشوید. یکی از دلایل پایین آمدن جرم همین است که مجرم نمی تواند بی هویت باقی بماند و قابل ردیابی گردیدند. مثلا اگر اختطاف و یا دزدی که دیشام صورت گرفته بود توسط موتر بی پلیت می بود، پلیس در ردیابی ناکام می شد. ما در این موضوع خیلی جدی هستیم، خیلی زیاد. خوشحال هستیم در این حالات که ما به طرف بودجه رضایتی می رویم موترهای مصادره شده
کمک به بودجه نهادهای امنیتی ما است. پنجم، کابل در 24 ساعت گذشته گواهی 6 حادثه بوده است که 2 حادثه تروریستی و 4 حادثه جرمی. انفجار ماین در موسهی را بسیار جدی پیگیری می نماییم. مدیر امنیت ملی از یک حادثه تروریستی جان به سلامت برد. اینکه چگونه دشمن در 7 شام را تعقیب کرده بود مسئله اساسی تحقیقات خواهد شد. انفجار ماین در نزدیک سیلو مجروحیت در واصل‌آباد، سرقت یک خانه در پغمان، سرقت یک خانه در بکرامی و سرقت یک موتر در حوزه پنجم از حوادثند. اگر شما فکر میکنید که این معلومات ناتکمیل است، لطف نموده معلوماتتان را شریک سازید. با تمام اطلاعاتی که دیروز با ما شریک شده بود رسیدگی صورت گرفته است. پلیس شجاع حوزه پنجم توانسته است که یک باند چند شاخه را که در سرقت موترها و چپالگری دست دارند تثبیت نماید. شجره و ساختار این باند اکنون با جزئیات در نزد ماست و انشاءالله تا یک هفته دیگر تحول بزرگ در حوزه پنجم را خواهد داد. حوزه پنجم از حوزه های بی‌ثبات بود که اکنون خیلی بهبود شده است. ششم، 90% تابوت فروشی ها اموال خود را در داخل دکان انتقال دادند، اما اصلاح لوحه ها و نوشتن خدمات تدفین هنوز کمتر از 40% تطبیق گردیده است. هفتم، برخلاف گذشته ها که دنبال از ساختمان بلند پلیس سرگردان بود، اکنون از 450 بلند منزل غیر قانون کار ساختمان 300 باب تنها با رسیدن مکتوب ریاست تحقیقات جنایی و اشاروالی کابل توقف یافته است. در ارتباط با 150 دیگر آن کار جریان دارد. پلیس نباید دنبال بلند منزل ها بگردد. مسئله بلند منزل ها بحث امنیتی نیست، بلکه بحث تطبیق قانون شاروالی و مسئله است که باید از طرف ریاست تحقیقات جنایی و با توسل به ابزار نرم دولتی پیگیری گردد. مطابق با استراتژی، اقدام در چوکات میثاق امنیتی باید استفاده از قوت نرم تا 80% بالا برود و استفاده از ابزار سخت و قهریه به 20% کاهش کند. هشتم، رسانه ها و خانواده شهید یماسیاوش خواهان دسترسی به ویدیوهای اند که در نزد امنیت ملی است. ما چند روز دیگر به خاطر انکشاف قضیه این ویدیوها را در اختیار خواهیم داشت و بعد همگانی می شود، مطمئن باشید. نهم، سطح رضایت و حمایت از جلسات 6.5 به خاطر تطبیق میثاق امنیتی در 24 ساعت گذشته 88%، نظریات انتقادی 11% و 1% رکیک گویی بوده است. تعداد مجموعی تبصره ها بالاتر از 10,000. دهم، رادیو آرمان گزارش داده است که برای اولین بار 90% از تلفن کننده های کابل از وضعیت فعلی و ایجاد تحرک به اثر جلسات 6.5 خوشبین و حمایتگر شدند. دولت در اذان جامعه به نهاد مردمی و مخالفین میثاق امنیتی و جلسات 6.5 به عنوان حلقات از زدن مردمی دیده می شوند. پس بهتر از با مردم باشید. جزئیات را از آرمان اف ام بگیرید. 11، از تلاش مقام ولایت کابل به خاطر ترویج فرهنگ جلسات 6.5 در 14 ولسوالی کابل از صمیم قلب ابراز سپاس می نمایم. در 14 ولسوالی کابل مسئولین هر روز پس از ادای نماز تدویر جلسه می نمایند. مسلمان باید چنین بکند و چنین باشد. اما هنگی بی سابقه و رخ در رخ باعث شده از جرم در ولسوالی تقریبا صفر گردد. قرار است روز یک شنبه تمام ولسوالی های کابل در جلسه 6.5 حضور یابند و ما تبادل تجارب نماییم. مقام ولایت کابل گزارش داد که اکنون توجه روی بسیج دهکده هاست که تا آنها ساحه را برای جرم جنایت و تورست تنگ تر کنند و آنها نابود گردند. تشکر از توجهتان. تا درود دیگر، بدرود.